سلام دوستا، خوبین؟ بخیر؟ اینجا شما جورا دوستا، ما اومدیم پیش خالق جانی طرف پول جاکرتا. یک گاز داره، گاز توبه والا. شما نشو بدم گاز توبه شده. سلام دوستا، خوبین؟ بخیر؟ اینجا شما جورا دوستا، ما اومدیم پیش خالق جانی طرف پول جاکرتا. یک گاز داره، گاز توبه والا. شما نشو بدم گاز توبه شده. گاز توبه ای است از خالق جان که بسیار یک زحمتکش بچه است. دیگه اینجا گاز خورمه را سر سوب سیتینگ منه تا شاورم اینجا. زوستو هم بسیار خوشحاله، خوشی مایه از این گاز دیگه برادر. همین رو دیگه ساچ تیره هم زوستوی ریزر توخین خوب چوب مونه. هم نونو مزه میده؟ با من بایم؟ نایم ما؟ ماشاءالله بهترین زوستو ساچ تیر قدر جا. نونو تو بال شده امروز؟ مزه داد؟ آفرین بچه. تو بال شده امروز؟ نشده؟ آفرین اونویش خوب بلده ای بابایی ها؟ این بچه بخی سرغنبت میزنه. الله خالق از این توبه چند میگیری؟ چند دقیقه اینا توبه نه؟ 7 دقیقه. خب چند میگیری از 7 دقیقه؟ 10 روپیه. در روزای عید هم 7 دقیقه چند میگیری؟ در تیبو عید خوبه 50 اوه 7 دقیقش 50 روپیه. در عام روزا دیگه 7 دقیقش 10 روپیه. در این روزا کاربار هم میلالو دلیل 200 300 بسیار خوب. زوستو که اگه دنش پیسه نمیره موقع امروز ندارم صبح میدم اونا را میشینی نمیشینی؟ نه اگه قرصی میشنن دیگه دلپور بدم اگه نه این اگه خبر بودی که صبح مایا بسا میشینی، اگه نشیش نمیشینی. نه اگه شیش میشه نشیش اون وقتی از قومی فریه. از قومی فریه. دیگه غیر از دیگه کدام توبه داره؟ یو تله بله است. ویشی پیسه میلی بسا یا نه؟ پیسه میدی. خب بلده ازو ویش چطور زوستوید میشه بلشی؟ او قدر میشه. او قدر میشه. خب روزانه دزو فایده یا تاونی؟ در او 200 300 میشه. خب از ایش چند میشه روزانه؟ از 200 از او 300 خب 400 500 کار نی ماشاءالله روزانه. خب آفرین بچه. در روزا عید اگر تخفیف بدی نوروز ما نالی صبح تخفیف دره نداره؟ درو. خب روز نوروز چند میشنی صبح؟ روز نوروز شنه 50. خب کم نمیشه؟ 20. خب صحیح قد تخفیف قاطی 50 کن. صحیح. خب لازی سال بله تو چند نفر میشه بلشی؟ ای دیگه شر سخت نکده. خب بله ازی زوستوی جوگارم شده نشده؟ خب خوب صحیح از سبوک سال میدی دیگه. خب بسیار خوب. خب ایجور باشه.